صبح شما بخیر دوستا، تمامشان انشالله که جور صحتمند باشید. ما دیشب متاسفانه در شهر کوپنگ اندونیزی، جایی که ما زندگی میکنیم، متاسفانه بسیار طوفان شدید و باران های شدید وقوع پیوست که تمام شهر را به هم زد. به حال تمام شهر کوپنگ کسانی که نزدیک دریا بودن خانهایشان آب برده و خودشان در کوه بالا شدند. متاسفانه ریزش باران بوده که چطور سالن آب گرفته. خب دوستا، این هم از وضعیت صحنه اولی همون هتل است که طوفان چقدر شدید بوده که تانسته یک درخت به بزرگی را عظمت از ریشه بکشه. و همچنان این طرف که میبینید این دیوار اولی خود هتل بوده که متاسفانه از بین رفته و به یک دشت مبدل شده. با آهسته آهسته میرم این طرف و میبینیم خود هتل دروازه هایش سقفش تمامش ریخته و دروازه هایش شکسته. همچنان تمام اتاق آب پر شده. این طرف هم که میبینیم تمام درخت ها شکسته. همچنان این دروازه آهنی که چقدر سخت بوده ایرم امروز دوشنبه تاریخ 5 وضعیت آب و هوا هم نشان میده که تا روز چهارشنبه را همه وضعیت ادامه داره و طوفان های شدید ادامه داره. میبینیم هم از کابلای برق ما آب هم نداریم، آب حمام به خاطر که تمام برق شهر رفته. ما است طرف سالن میتینگ ما وضعیتش به هم ریخته و تمام جایش آب گرفته. یه هم از وضعیت اتاقای خود ما کاملا دیوارایش تر شده. شب تا صبح هیچ بچه ها کلش در سالن جمع شدن به خاطر واقعا وضعیت وحشتناکی بود که نمیتونست کسی در اتاق خود باشد، چون احساس میکردی تمام اتاق را طوفان میبره. یه هم سالن پر از آب شده. جایی هستن که بچه ها میان وای فای و چیزها را استفاده میکنن، ولی امروز از بدبختی آب گرفته و خودتان تصور کنید هیچ رقم شب ما سپری کردیم. به حال مردم خود این شهر که غریب و بیچاره هستن. هم از وضعیت آشپزخانه ما که درخت بالایش چپه شده. بچه ها از اینجا فرار کردن، نمیتونن دیگه آشپزی کنن. سعی کنید چی درخت به ی عظمت از ریشه برام. تمام این چادرهاش تمامش خرد شد. یا میدان فوتسال است، کاملا به هم خورده. میریم پیش آهسته آهسته ببینیم صحنه اولی چی وضعیت قرار داره. خلاصه برایتان بگویم که یک دانه درخت هم سالم نمانده، کلاً شکسته از ریشه برآمده. خدا میداند که ما شب به چی ترس و لرزی گذراندیم. طوفان چنان شدید بود که آوازش اسرائیل احساس میکردی بالای سر. قهر خدا آمده بالای این شهر. سقف ریختن، گچای سقف است. طوفان شدید اینا رو تمام شهر ریختنده و این هم گلدانهایی است که چپه شدن. میریم میبینیم سقف چطور است.
تمامش ریخته دیدی دوستان. این طبقه اول هتل است، ریسپشنش هم تمامش خراب است. تا او گرفته تمامش. میریم در طبقه 2 و 3 هم ببینیم چی حاله. از طبقه دوم تمامش آب است متاسفانه. ببینید وضعیت دیشب تمام بچه ها فرار کردن. هم از این وضعیت اتاقا تمامش چکه کرده و سیمای برق و تمامش طوفان زده خراب کرد. بریم طبقه 3 انشاءالله. هم از وضعیت بیرون از هتل. طبقه 3 تمامش آب گرفته و سقفش آینه چادرش تمامش کنده کرده. تمامش آب است دیگه. دوستا تمامش به خاطر ریزش باران وسایل خود را بیرون آوردن. فضای بیرون از هتل ببین چی وضعیت است. چنان طوفان تمام شده ولی دوباره شروع میشه به نظرم. های وضعیت ببین. کرونا کم بود که طوفان شدید هم قهر و غضب خدا در سر از شهر آمده.